آواز همایون، استاد فرهنگ شریف. در این ویدیو قصد داریم در مورد یکی از اجراهای ایشون که در جوانی صورت گرفته صحبت کنیم. از این اجرا ویدیویی که به دست ما رسیده تقریبا هولوش 3 دقیقه هست و ما تا دقیقه هولوش 1.5 اون رو بررسی میکنیم و در ویدیوی آینده ادامه اون رو هم در مورد صحبت کنیم. در مورد سبک و سیاق استاد فرهنگ شریف بیشتر توضیحاتی داده شده، در مورد نحوه مضرابگیری، نحوه گرفتن دست، ولی باز به اجمال در این ویدیو توضیحاتی در این مورد هم خواهیم داد. کوک‌های مختلف استفاده از کوک‌های تزئینی، کوک‌های سنتی و تلفیق اونها با کوک‌های جدید از شیوه‌های اجرایی استاد فرهنگ شریف هست. به عنوان نمونه در این همایون که همایون لاکورونه، ایشون از کوک 2 سول لاکورون فا یکی از کوک‌های سنتی استفاده کرده و همایونی هم که در اینجا ایشون نواختن همایون سنتی هست، همایون قدیم هست، نه همایون جدید. این با استفاده از فاصله میکرون اجرا شده، نه میبکا در اجراهای جدیدتر از ایشون میبینیم. استفاده از حرکت در دست راست، جلو رفتن به سمت منطقه پوش و همچنین استفاده از منطقه نزدیک به خرک و استفاده از چپ‌های پی در پی از ویژگی‌های ساز ایشون هست که این یک رنگ‌آمیزی خیلی خاصی به ساز میده. سونوریته بسیار خوب ایشون که به خاطر گرفتن نوع مضرابه و مضراب رو بالای انگشت سبابه قرار میدادن به این شکل و باعث میشد که صدای ساز متفاوت بشه، رنگ صدا. میتونیم بگیم ایشون تمام رنگ‌های صدایی اسلاف خودشون رو داشتن و پیشینیان خودشون رو داشتن و چیزهایی رو هم اضافه کردن. این چپ‌های پی در پی طبیعتاً به تبع از صدای ستار هست و ایجاد کپی از صدای ستار که در این حالت دست ایشون در این مجموعه آزادتر میشه و به سمت عقب‌تر میره. نکته بعدی استفاده از ویبراهایی هست که به صورت طولی اتفاق میفته در یک نوت. مثلا در این حالت ما این قسمت دست رو از دست جدا میکنیم و به جای اینکه بالا و پایین ببریم سیم رو، خود نوت رو یک جابجایی خیلی ظریفی بهش میدیم. و نکته بعدی گلیساندوهایی هست که ایشون دارن، چه به سمت عقب چه به سمت جلو. در این اجرا هم برخی از اونها رو خواهیم دید. جمله بندی ها میشه گفت که بیشتر برگرفته از مکتب اصفهان هست و ما تحریرهای ستایی رو زیاد میبینیم. مثلا لا سول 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 فا سول، 3 تا تحریر روی سول و آزادی نگاه ایشون به مقوله ردیف که به تدریج هم در سنین بالاتر این بیشتر میشه و آزادی و رهایی بیشتر میشه، در ساز ایشون کاملا دیده میشه. به اضافه اینکه گاهی استفاده از راست در هنگام، در این اجرا بیشتر از چپ استفاده کردن، ولی باز همین چپ به هنگام هم خودش از نوآوری هایی است که قبل از ایشون کمتر استفاده می شده. البته در کتاب های استاد وزیری صحبتی از چپ به هنگام شده و احتمالاً اون موقع هم این تکنیک رایج بوده، ولی خب طبیعتاً توسط فرهنگ شریف بیشتر استفاده شده. کوک ما 2 سول لاکورون فا، سیم اول برابر با بی کوک شده. البته استاد شریف در این اجرا سیم اول رو برابر با سی انگلیسی در تیونر در نظر گرفتن. ابتدا در قسمت پوش میگن فا لا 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 لا، راست چپ راست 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 لا سول فا می با چپ، لا سول فا می فا لا. روی لا این ویبره طولی رو داریم.
اینجا میگیم فا سول لا سول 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 فا سول لا سول فا سولو گلیسنده رفت و برگشت امروز. اینجا باز میایم به سمت نزدیک خرک، کندیکاری سولا سولا سی لا لا سول سول فا لا سول سول فا سول، اشاره به لا. اینجا مزرعه میایم جلو، فا سول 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 سول، بعد سولو گلیسنده میدیم به سمت فا، فا سول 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 سول، بعدش یه فای راست میزنیم، فای بعدی چپه، فا فا فا، میام پیشواک داره. اینجا باز با مضربای چپ پی در پی فا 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 می فا سا فا سا فا سا فا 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 فا. اینجا گلیسنده میدیم به سول سول، کندیکاری داریم سول بابا تک به 4 هست انگار، سول بابا فاس، دوباره فا به سول گلیسنده میده سول فاس فا فا می می، همین رو با چپ بودن. باز مزراب میاد در ناحیه پوش، میگیم فا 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 می فا سول لا سول فا. جمله قبلی رو توسعه میده، یه فا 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 می فا سول لا سی لا سول. یکی از خصوصیت سازه ایشون این است که با انگشته 1 حرکت میکنه معمولا. فا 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 می فا سول لا سی لا سول، راست راست چپ راست چپ راست چپ راست راست. این سول آخرم یه مقدار خفه میکنه، بعد با چپ میام پایین، همه رو با چپ اجرا میکنه. حالا اینجا لا به هنگام، لا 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 سولا سولا لا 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 سی لا لا سی لا لا سی سی دو لا سی لا سولا، روی لا میشین. اینجا در ناحیه پوش سول لا سولا راست راست چپ راست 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 لا سی لا لا سول. اینو با کندیکاری هست تک به 4 لا سی لا لا سول سول. انتهاش هم اشاره به لا کورون داره، لا سی لا لا سول سول فا. اینجا لا رو از چپ شروع میکنیم، لا سول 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 فا سول، اشاره به لا هم داره. اینجا با چپ فا سول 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 سول، اشاره به می کورون میده.
در ناحیه پوش می فا لا سول فام را چپ راست و فا گلیساندو میده به می. اینجا باز در ناحیه پوش هستیم. می فا لا سول یک یک میام پایین. راست چپ می فا لا سول فا می ره می فا سول لا سول فا می ره می فا سول لا سول فا می ره می فا سول لا سول فا لا سول سی لا دو سی دو لا سی سول لا فا سول لا سول فا سول جا چپ راست و اشاره میکنه به لا کورد.